الو، چطوری؟ به جا نیاوردم. از عمد فراموشم کردی یا من واقعا اون روز عوض شده بودم؟ جفتش. یعنی این چیزا اینقدر برات راحته مینا؟ اگه یکم مشکلاتو تحمل میکردی شاید همه اینا غیر ممکن شده بود. من میخوام ببینمت. ولی من هیچ وقت نمیخوام ببینمت. تقصیر من چیه مینا؟ اون حرفا رو که من نزدم، مامانم گفته. تقصیر تو اینه که وقتی مامانت داشت کلی حرف باره مامانم میکرد تو یه بارم نگفتی که ساکت باشه. تقصیر تو اینه که دیدی مامانم تنها افتاده ولی برای دلخوشیش یک کلمه هم نگفتی. وقتی داشت گریه میکرد و از خونتون بیرون میومد یه بارم دنبالش نرفتی. من چندین بار به خاطر تو حرفای نیشدار از مامانت شنیدم. نمیتونستی برای جبرانم که شده به مامانم احترام بذاری. ماها بدیم دیگه. مادر بزرگم، مامانم، خالم شماها رو اذیت کردن دیگه. پس چرا میخوای ارتباط داشته باشی؟ برای اینکه من نمیتونم بدون تو زندگی کنم مینا. من واقعا متاسفم عزیزم. من بدون تو قطعا میرسم ته خط. نمیتونم بدون تو کاری کنم. همه چی برام مسخره شده، به درد نخور شده. کل روز الکی میشینم تو دفترم و هیچ کاری نمیکنم. میخوام ببینمت لطفاً. میخوام ببینمت تا یه راهی برای این مسئله پیدا کنیم. من با تو به جون خودت قسمت میدم دیگه هیچ ارتباطی با داوود نداشته باش. دیگه هیچ ارتباطی نداشته باش. قیافش هم نمیخوام ببینم. نمیخوام هیچ ارتباطی داشته باشم. لطفاً این کارو با هم نکن مینا. تو رو خدا عزیزم. من میمیرم. من دیوونه میشم عزیزم. من الو. بعضی وقتا دلم میخواد یه نامزدی حسابی بگیریم، عکس بگیریم، بزنیم و برقصیم. خیلی کیف میده. بابا نامزدی رو برای این میگیرن که رابطه قوی بشه. رابطه ما الانش هم خیلی قویه. حتی از عقدم قوی تره. عکسای قشنگو ولی میتونیم بگیریم. یه عکاس خوب میارم که بیاد از من و تو عکس بگیره. باشه؟ دیگه چی میخوای؟ حله؟ اینو ببینید. مامانم خودش برای مینا درست کرده.
آخه چه نیازی به این چیز است؟ بعد چندین سال گلدوزی کرده. میگه معلوم نیست داوود کی با مینا عروسی کنه. باید یه نشونی ازش پیش مینا باشه دیگه. خانوما خانوادت به جای طلا لباس گلدوزی شده رو به عنوان نشون میفرستن؟ ها؟ خب شرایطشون نه این ربطی به شرایط نداره. مگه اونا دارن چی کار میکنن؟ پولی که پسرم داره در میاره رو که دارن. نه مامان، به خدا هیچی بهشون نمیدم. من اصلا پولی ندارم. آره ما خیلی ظالمیم. ما تو رو گذاشتیم تو حسرت پول و پله بمونی. نه نمیخواد ازش بگیری. معلوم نیست چه جادو مادویی بهش خوندن. بابا من خودم همه چی برای بچه ها میگیرم. آره خودشو کشته لباس گلدوزی مثلا میشد نشون. همین مینا بود که تو بچگیش ناراحت میشد که با گیتی با صدای بلند حرف بزنم. اگه یه وقت مامان گیتی رو دفع میکرد میرفت یه گوشه کنارا یواشکی گریه میکرد. حالا همین زن چی به سر دخترم آورده؟ نوربانو بزرگتر آدم ها رو میشناسن. مامان تا وقتی زنده بود حال اینو خوب میگرفت. نمیتونه ظاهر واقعیشو نشون بده. حالا داره ظاهر واقعیش رو میکنه. نمیزنه یه آب خوش از گلوی دخترم بره پایین. دخترمو بیچاره کرده. تو داری تو جایگاه مادر دخترت حرف میزنی. اونم داره تو جایگاه مادر دخترش حرف میزنه. ببین قضیه برای دختر اونم تموم شده. اونم همین شرایطو گذرونده. اون مگه چشه؟ عبدالله که اینقدر دخترشو با خودش این ور اون ور نکشیده. معلوم بود این نامزدی این تصمیم خانواده هست. ولی اینا عین لیلا و مجنون همه جا میرفتن و میچرخیدن. من میگفتم به من چه؟ برای چی بخوام جلوشونو بگیرم؟ آخه دخترم میخواست عروسش بشه بره خونهشون. برای همین اجازه دادم. این همه قول و قرارم با هم دیگه گذاشته بودن دیگه. عمه من هستم. شما نگران نباشین. من میدونم چطوری روابط رو حفظ کنم. دیگه با چه روی بیام جلوی فامیل؟ اگه یکی بیاد ازم یه سوالی کنه چه جوابی بدم؟ باشه ولش کن. از این فامیل حرف نزنی خیلی بهتره. داداشم فامیلمون بود. به همون کاری داشت. به فامیل بودنمون اهمیت میداد. بابا برای چی بریم راه دور؟ یکی از همین فامیلامون خود گیتی نبود. اون خیلی زرنگه. میخواد به من نشون بده که برای پسرش میتونه از همین فامیل دختر پیدا کنه. ولی تو این فامیل هیچ پسری با دخترم ازدواج نمیکنه. بالاخره ما رو نابود کرد. بالاخره چهره واقعیشو نشوندن. روزای خوبمون رو نابود کرد. آینده دخترم خراب شد. باشه تو قصه نخور شهربانو. خدا به خیر میگذرونه. بس دیگه اینقدر گریه نکن. مینا؟ الو خوبی مینا؟ فکرشم نمی کردم که تو انقدر آدم پس فطرتی باشی. چطوری جرأت کردی منو احمق فرض کنی؟ وقتی نامزد کردی برای چی به هم زنگ زدی؟ میخواستی بیشتر اذیتم کنی؟ چی؟ نامزدی؟ چی داری میگی؟ کدوم نامزدی؟ بسته دیگه منو اینقدر فرض نکن. دارن شیرینی نامزدیت هم پخش میکنن من تو خبر نداری. میدونی مامانم فشار خون داره. بعد برای اینکه بیشتر اذیتش کنین اینجا شیرینی فرستادین. چطور میتونی همچین کار پسی انجام بدی؟ فکرشم نمی کردم. آخه کدوم شیرینی؟ چی داری میگی؟
اینا چیه؟ داریم برای عروس میفرستیم. عروس؟ مامانم کجاست؟ اون طرف. شما منو نامزد کردی؟ پس چی؟ با دختر این آقا؟ ببینید عمو، من اصلا راضی به این ازدواج نیستم. مامانم منو مینا رو با هم نامزد کرده. منم مینا رو دوست دارم. اگه قرار باشه که ازدواج کنم فقط با مینا ازدواج میکنم، نه هیچ کس دیگه. لطفاً با دادن دخترتون به من زندگیشو خراب نکنید. کاش حداقل از من سوال میکردید. چی کار میکنی؟ داری همه چی رو جمع میکنی براشون بفرستی؟ فقط وسیله ها. با خاطراتت چی کار میکنی؟ اونا رو هم میریزم توی قوطی درش رو میبندم. این ازت برمیاد؟ چرا برنیاد؟ چطوری؟ همونطوری که داوود کرد. اون حتی ازت دلجویی نکرد. اشکالی نداره خاله. من خودم از خودم دلجویی میکنم. اگه یکی پیدا بشه ازت دلجویی کنه چی؟ هیچ مردی اینطوری نیست خاله که به خاطر ترک کردن یه مرد دیگه بیاد مرهمه یه دختر بشه. پسر من اینطوریه. همین امروز باهاش حرف زدم. اون هیچ اعتراضی نداره. من برای این با شهربانو حرف نزدم که اول میخواستم با تو صحبت کنم تا یه وقت بهت فشار نیاره. دلتون برام میسوزه خاله. نه دخترم، اصلا نمیسوزه. من نمیخوام وقتی خواهرم و بچه خواهرم قصه دارن همینطوری ساکت یه جا بگیرم بشینم. اونجا تو خونه داوود طبل عروسی بزنن، بعد اینجا خواهرم تو حسرت لبخند دخترش باشه. نه دخترم، من نمیخوام که تو با یه آدم غریبه ازدواج کنی. یه وقت به هم خوردن نامزدی تو نزنن تو سرت. فقط من و پسرم هستیم که میشه بهشون اعتماد کرد. داوود، یه کار واجب باهات دارم.
امروز اومدی آبرومو بردی، جلوی غریبه ها رو حرفم حرف زدی. با خودت چی فکر کردی؟ که ازت میترسم میگم با مینا عروسی کنی؟ یا فکر کردی اون کل زندگیش میگیره منتظر تو میشینه؟ با هیچکس عروسی نمیکنه؟ بگو. سلام عمه. علیک سلام پسرم. چطوری پسرم؟ خیلی خوبم. شما کی اومدین؟ من 2 هفته است که اومدم. سلام علیکم. بالاخره اومدی دیدنمون. سلام. بشینید بفرمایید. بفرمایید. بشین. این شیرینی برای چیه؟ شیرینی خبر خوشه. فهد و نامزد کردیم. مبارک عمه جان. خیلی خیلی مبارک باشه. سلامت باشی. با کی نامزد شده؟ با مینا. نه گفتم بچه خواهرمه. مامانم خیلی دوستش داره. برای چی بره خونه یه غریبه؟ فهدم با خوشحالی قبول کرد. خیلی خیلی مبارکه. سلامت باشی. همه این چیزا رو خانواده‌اش پس فرستادن. داوود اینا امانتای تو هستن. خب دیگه من برم. خیلی فامیلا موندن که باید براشون شیرینی ببرم. امیدوارم قصه ی روزای گذشته هم تموم شده باشه. الان بذار روابط جدید شکل بگیره. گذشته رو فراموش کن. همون یه برادر رو داشتم. اگه رابطم با خانوادش تموم شه جالب نیست. خدا تو و بچه ها تو همیشه سلامت نگه داره. برای بچه های شهربانو هم خوب بخواد. ببین گیتی، خیلی خوب میشه که ما خانواده ها روز عید قربان همو با روی باز ببینیم. امیدوارم که رفت و آمد تا قطع نکنی. خدا حافظ. فعلا دخترم. میدونی چیه داوود؟ چی شده؟ چرا اینطوری نگاه میکنی؟ همینجوری. تو بگو چی میگفتی؟ خب داشتم میگفتم که خاله هم برام یه پیشنهاد داشت. اینطوری نگاه نکن دیگه داوود. استرس میگیرم، میفهمی؟ مگه من چی کار کردم؟ فقط دارم نگات میکنم. منو اینقدر نگاه نکن، یه جورایی خجالت میکشم. دست و پامو گم میکنم. اونجا رو ببین، چه دختر خوبی نشسته، اونو نگاه کن. تا وقتی هم که حرفمو تموم نکردم برنگرد. باشه حالا حرفت چیه؟ بگو ببینم. یادم رفت. خب فکر کن. نمیدونم چی میگفتم. آها یادم اومد. خاله میگفت اگه با داوود نامزد نکرده بودی با فهد نامزدیتون میکردم. این دیگه چه چرتیه؟ 1000 تا دختر ریخته.
اون وقت فقط حواسشون به نامزد بقیه است. اوه غیرتی شدی. آره برای تو غیرتی میشم معلومه. خوبه پس اینطوری دیگه حداقل نگام نمی‌کنی. واقعا دست مریضا دمت گرم. هر وقت احساساتم به اوج میرسه همه‌شو میزنی پوت میکنی. خب معلومه طاقت ندارم این همه احساس رو تحمل کنم. خیلی بلایی مینم. چرا داری کموتو خالی میکنی دختر؟ میخوام دوباره بچینم. خودم چه کارایی با بنده هش میکنه. بندم هر چی بدوه ممکنه بازم دستش خالی باشه، ولی اگه اون بخواد با یه اشاره کلی نعمتو به زندگیش میاره. مامان میگم که کمد قدیمی شده، باید یه جدیدش رو سفارش بدیم. باشه؟ نیازی نیست دخترم. الان زندگی تو با چیزای جدید تو خونه یه جدید شروع میکنی، میدونی؟ فهد داره میاد پاکستان. بعد دخترم همه ی عمرت خیلی حواست به خالت باشه، فهمیدی؟ آخه همچین آدمایی خیلی کمن که ارزش روابطو میدونن و میخوان فامیلای نزدیکشونو از مشکلات نجات بدن. اینجور آدما خیلی هم حساسن. یه ذره بی توجهی دلشونو میشکنه. فهد پسر خیلی خوبیه. یه ذره اون باید عادت کنه، یه ذره هم تو باید عادت کنی. بعد میبینی که انشالله زندگی شما دوتا خیلی خوب میشه. اصلا حرفامو گوش میدی یا نه؟ دارم گوش میدم. نمیذارم گله‌ای داشته باشین. تو چی؟ منم گله‌ای از شما ندارم. مینا اگه منم اون روز قسمت نمیدادم که داوودو ولش کنی، اون بازم حاضر نمیشد باهات ازدواج کنه دخترم. مامان لطفاً اسمشو جلو من نیارید لطفاً. بدجور حسابم خورد میشه. کل روز سر خودم رو گرم میکنم که همه اون ماجراها رو فراموشش کنم. بعد شما توی لحظه همه چی رو یادم میندازید. بعدم ازدواج من و داوود نه به خاطر شما، بلکه به خاطر مادر خودش به هم خورده. لطفاً دیگه اینقدر خودتون رو اذیت نکنید. تو همینطوری فکر میکنی آره؟ اینجا رو نگاه کن.
داوود کجا بودی؟ اونقدر بهت زنگ زدم دیوونه شدم. گوشی چرا خاموش بود؟ میدونی من چقدر نگرانت شدم؟ آره؟ نگران؟ اونم شما برای من؟ آره برای تو. خیلی عجیبه. داوود برای حفظ احترام مادر اگه قدمی هم برداشتی دیگه اینطوری خرابش نکن. من مجبور نکردمت که ما رو انتخاب کنی. خب با مینا ازدواج میکردی. اون وقت ما هم ساکت یه جا میرفتیم. حالا با لرزوندن تن من چی رو میخوای ثابت کنی؟ آره؟ منو میگی؟ من دارم تن شما رو میلرزونم؟ چقدر راحت این حرفو میزنید. شرایطو برای من یه جوری کردید که عشقم برای همیشه نابود شد. کدوم عشق؟ همون عشقی که تا مینا شنید داری عروسی میکنی دست یه پسر دیگر رو گرفت و حتی صبر نکرد بتونی بگی نامزدیتو به هم میزنی. بعد تو داری برای اون عشق گریه میکنی؟ ولی دارم بهت میگم داوود، تو خونه این آدما وفا نیست. اینو زمان بهت ثابت میکنه. اینا میدونن چطوری محبت بگیرن. داوود اینا نمیتونن عشق زیاد و تحمل کنن. شما چی میخوای؟ که پسرت عروسی کنه و مینا مجرد بمونه؟ شما همچین عشقی رو میخوای؟ داوود من میخوام فقط تو به فکر ازدواج باشی. من به ازدواج اصلا فکر نمی کنم. نمیخوام ازدواج کنم. یا مینا یا هیچ کس دیگه. مشکلتون چیه بچه ها؟ شما چتون شده؟ بابا اونا همش دارن زنگ میزنن، همش دارن پیام میدم. برای چی هنوز بارشون رو نفرستادین؟ پولشون رو هم که پرداخت کردن. این همه دارید حقوق میگیرید. یه ذره قابلیتم نشون بدین دیگه لطفاً. آقا هنوز 4 روز فرصت داریم. شما خودتون گفتین دست نگه داریم. گفتین تا اونا پولو کامل ندادن بارو نفرستیم براشون. آقا وقتی جلسه بود خودتون گفته بودین. من حتی دستور جلسه رو هم دارم. فکر کنم من یه ذره حواس پرت شدم یا یه چیز دیگه. اشکالی نداره. شما لطفاً برید. ببخشید. باشه. ببخشید گیتی، چند وقت نیومدم دیدنت. بعد فوت مامان چند روز مجبور شدیم همونجا بمونیم. من متوجهم. فوت خاله خیلی ناراحتم کرد. اون خیلی منو دوست داشت. از بچگیم کلی خاطره باهاش داشتم. آره دقیقاً، خیلی تو رو دوست داشت. وقتی میشنید خانواده شوهرت اذیتت میکنن خیلی قصه میخورد. مامان همین یه فامیل رو اینجا داشت. بقیه همشون هندن. آره میبینی خواهر، اصلا نمیدونستیم چقدر رابطمون صمیمیه. الانم که میبینی ملاقات من و تو هم اینجا خیلی اتفاقی شد. خیلی خوشحالم که تونستم حداقل یک بار برم دیدنشون. چون یا همش اون درگیر زندگی میشد یا من. بگو ببینم خواهرت چی کار میکنه؟ هیچی خواهر، امروز دارم میارمش خونم. دعا کن که شوهرم بدخلقی نکنه. اون خیلی از خانوادم بدش میاد. نمیدونم چرا دخترای فامیل ما از شوهر و فامیل شوهر هیچ وقت شانس نیاوردن. بلش کن، تو زندگی تو بکن. روز خوش تو هم میرسه. زمانه عوض میشه. تو هم مثل من یه روز حکومت میکنی. امیدوارم. حالا بگو ببینم میتونی برام یه لباس خوشگل بدوزی؟ یعنی یه مقدارش کار شده باشه، یه مقدارش سری دوزی باشه، میکس باشه و شیک باشه. صدارت بله آقا. لباسامو اتو نکردی؟ نه. باید هر روز یادت بندازم؟ آخه داشتی چه غلطی میکردی؟ نظافت میکردم. لازم نکرده. بله چشم. گام شو اینا رو تو کن. چشم زود باش آقا. همین الان. بادا درستو توشون کن. چشم آقا. الماس فکر کنم یه روز خودم میام پیشت. نمیدونم الان پارچه‌مو کجا گذاشتم و مرتبشون نکردم. باشه؟ میشینیم همونجا مدلشو در میاریم با خیال راحت. آره؟ خیلی خوب باشه. وقتی اومدم حساب کتاب میکنم. اینجوری بهتره. خداحافظ.
سلام علیکم مامان. علیک السلام. این خوابید؟ خیلی منتظر بود، همینطوری خوابش برد. پس الماس کجاست؟ رفته دنبال خواهرش. چای میل دارید براتون بیارم؟ پسرم الان وقت چای نیست، وقت غذاست. تو هم که میدونی من دیابت دارم، باید سر وقت غذامو بخورم. الماس باید فکراشو میکرد. من اگه مهمون تو بودم میومدم در خونت دیگه میمردم. این حرفا چیه میزنید مامان؟ من که هستم، خودم یه چیزی براتون درست میکنم. خودت از صبح سر کار بودی، حالا میخوای برای من غذا بپزی؟ نه چه اشکالی داره، من یه چیزی از آشپزخونه میارم، مگه چی میشه؟ نه باشه، بریم. مادر و پسر دوتایی میریم آشپزخونه غذا میخوریم. بریم باشه، اینم بذاریم همینجا بخوابیم. بریم. الماس هنوز نیومده؟ خودش میاد، خونه مادرش خیلی دوره. شایدم قبلش رفته لباسای مشتری رو بهش تحویل بده. خب یه ذره وای میستاد، با ماشین با خودت میرفت دیگه. من اونقدر فرصت ندارم تا اونجا برم. برای همین خانواده‌اش همش پا میشن میان اینجا خونه ای تو. خب چه کار کنه مامان؟ خواهر جوون داره، بعد مادرش که نمیتونه اونو اونجا تنها بذاره. باشه ببین چی میگم. لازم نکرده جلوش خیلی براش دلسوزی کنی، فهمیدی؟ زن وقتی خونه شوهرش یه پرنده هم از خونه پدرش بیاره واسه شوهرش شیر میشه. همشونم که پا میشن میان اینجا خونه تو مزاحم میشن. این روزا رسیدگی به خانواده خود آدم خیلی سخت شده. اون وقت اون دختر جوونم بیفته گردن تو، ها؟ فردا اگه بخواد عروسی کنه چی؟ کی باید مسئولیتشو به عهده بگیره؟ مادر زنم یه ذره پسنداز داشت، یه سودی ازش میگرفت. الان اگه خونشونم کرایه بدن یه مقدار درآمد دارن. البته من راحت به الماس گفتم که هیچ توقع خرج اضافی ازم نداشته باشه. بابا پسرم، الماس هم تو همه این چیزا برای خودش سهم داره ها. بهش بگو دست از سهمش نکشه. وای وای، اون وقت به بچه من رحم کنه ها؟ باید همه پولشو بریزه تو حساب تو. داری زحمت میکشی، گرفتن حقتم یاد بگیر. بس دیگه نمیخورم. فقط همینقدر خوردی؟ همینقدر گشنه بودم، شما بازم بخورید. سلام علیکم. واقعا ببخشید که اینقدر دیر شد. آخه اول رفتم خونه گیتا لباسشو بدم، بعد باید میرفتم یه گوشه دیگه از شهر، خونه مامان. 2 ساعت تو ترافیک گیر کردم. میدونی که باید 2 تا اتوبوسم عوض کنم. مامان، نمک خورش کافیه؟ شوهرت فهمیده که خورش تو درست نکردی، منم فقط نون پختم. دیگه همینا رو خوردیم. خیلی خوب باشه، الان زود یه چیزی درست میکنم. لازم نیست، ما غذامونو خوردیم. سلام علیکم. علیک السلام. مامان اگه غذاتونو خوردین بشقابتونو ببرم. آره پسرم خوردم. چی کار داری میکنی؟ اولش کن نمیخواد. من جمع میکنم دیگه. تو جایی نرو، جمع کردم پیشکش. نهال، چرا گوشی رو جواب نمیدی؟ گوشی تو کیفم بود، متوجه نشدم. برای چی گریه میکردی؟ خیلی برات نگران بودم. بگو ببینم مال آقا بامداد خوبه؟ مثل قبل. مادرش هم اومده درسته؟ باهات خوب رفتار کرد؟ آره، جواب سلاممو داد. جواب سلامو که به غریبه هم میده. آره خب من یه غریبم.
مجبورم توی این خونه زندگی کنم. آخه این چه حرفیه که میزنی؟ اونجا خونه خواهرته. اصلا فکر نمی کنم اون صاحب این خونه باشه. فرق بین من و اون فقط اینه که اون مجوز داره توی این خونه باشه و من ندارم. ما دوتا توی یه سطحیم. 3 سال. فقط 3 سال صبر کن. بهت قول میدم با این کاری که پیدا کردم زود ازدواج میکنیم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.